خدایا بی وطن می میرم آخر و بی گور و کفن می میرم آخر. اگرچه وحدت جان و تنم هست پریشان جان و تن می میرم آخر. زنده‌یاد اسکندر خطلانی هم از در ردیف همون شاعرایی هست که بسیار کم ایجاد کردن، کم عمر کوتاه هم دید، عمر کوتاه هم دید، 40 چند سال عمر بودن، 46 سال عمر دید. خیلی شهید شد. کی کشت را کی چخل برای چی کشت ما نمیدونیم. این مرموز است، تا هنوز مرموز است، هیچ کسی نمیدونه. ما جنازه اسکندر تابوتش از ایرپورت دوشنبه گرفته با جمع دوستا کلاب بردیم، در مزار کلاب خاک سپردیم. همونجا یک چیزی گفتم که در روزنامه ادبیات سنت هم چاپ شده بود و در کتاب هم چاپ شده است. بار تابوت و دشمن خاموش و همه مردم کلاب خاموش، نوحه تلخ یک پیر بگوش که عصایش گل پر از خار است. ما اسکندر کتی از سال 1961 دوست بودیم. این عصر گذشته اگر به خاطرتون باشه در مکتب دی و رشیل میگفتن اون مکتب با یک نام دیگهش مکتب چقرک بود. تا صنف 8 یک جا خوندیم. در پرته اول میچیش سو بچه بگیم نسبت به سن سالش بچه جدی بود. انا بچه معلمان بود. راستی که مکتب صنف ما صنف بچه معلم ها میگفتن. اکثریتمون بچه های معلم بودیم. بنابراین طلبات نسبت به ما خیلی زیاد بود. از همون کودکی شعرنویسی دوست نداشت. می نوشتی. در گازیت های پیانیر می برآمد. اون وقت گازیت های پیانیر بود. می برآمد. اکو این فخر ما بود. فخر صنف ما بود. همه فخر میکنیم. او شعر می نوشت، شعری او در پیانیر می برآمد. ما فخر کردن میگشتیم که من این شعری هم صنف ما چاپ کردن. این طرفش دن بچه پیش کردن شاعر خودمون میگفتیم. برادرم 13 سال از من کلام بود. برادرم اسکندر و او با اون میرفتم در خانه کتاب داشت. در همون حوالیمون کوچه کلیل میگفتن و کتاباش بسیار توجه میکردم. خورد بودم رفته کتاباش رو میدیدم تماشا میکردم. لیکن اگر از در میدرومد همه خیلی یک جذبه داشت. ما با ترس زود وای میکردیم که نه بالا نبیند که ما کتابای را رسیدیم. بعد دفترامون رو تفتیش میکرد. بعد از اونی که از باغچه بعد به مکتب رفتم و الکی چیز میکرد به ارمی رفت. سال 73 خدمت عسکری 2 سال در مسکو در وای ساختمان خدمت کرد. بعد از خدمت عسکری اومدن 1 سال در رادیو ولایت کلاب کار کردن شعراشون همون قاعده قبول دانشگاه ادبی دانشکده ادبی بین المللی مسکو همون بود که قانون میگه که باید که همین 1000 مصرع به زبان روسی ترجمه داشته باشی. اونجا کنکورس میگذارن و میکنن از نظر زبانی بعد به امتحان را میدن. همین چیز میکرد. شبا ما میدیدیم باور کنید بسیار زحمت میکشید. در خانواده همین خانواده ما وای بعد حوالی یک خانه علایده داشت خودش. کتاباش هم اونجا بوده و یاشم جای خوبش هم تا ساعت 1-2 شب اون چیزا را ترجمه میکرد و چیز میکرد. بعد از همون ما هم براست گپ
با یک دلسوزی با او چی داشتیم که چه زحمت میکشید و رفته همون سال 75 داخل شد در همونجا دانشگاه ادبی مسکو و زنگ زد که من از امتحان گذشتم. بسیار خرسند شدیم و 5 سال در شعبه روزانه همین دانشکده شعبه غایبانه هم داشت، چون شما از همون چیز گفتید که خانواده چی نظر داشت به همین پدر مادر خواست که این رو اویله‌دار کنیم و شعبه غایبانه هم داشت، لیکن تقوی بزرگوارم خدا رحمتش میکنن گفتن که نه باید روزانه خواند. غایبانه اونقدر دانش کمال گرفتن نمیتواند، مثال چیز باید روزانه خواند که روزانه با خوبتر و با او اجازه نشد. یه مسئله همین شد که باید روزانه خواند و مسئله اویله‌داری هم وای نشد دیگه و باید که تمام کند. بعد خب هر سال زمستان یک مرتبه می اومد چیز تعطیل میشدن که زمستان می اومد یک هفته بعد تابستان. همین تابستان هم که می اومد باز همین از پای ایجادیات ترجمه و خب چون که در شعبه ترجمانی ادبی می اومد دانشجوی شعبه ترجمانی ادبی بود و در همین جهت ما اهمیت میدادیم وقتی که می اومد در همون سونکش در همون بارخالتش اون کتاب بود و یا ترجمه با او درس وای میشد و او ترجمه میکرد با ما صحبت میکرد ترجمه کردن میگه یک دم میدیم که همین چیز حرکت ترجمه و بعد در روزنامه های رسپوبلیکوی جمهوری چاپ میشدن ما میخوندیم. همین همراهش میرفتیم وقتی که سال 80 تمام کرده بودم دانشگاه بین المللی مسکو باران باری در خانه ما یک حالتی وای بود همین ایستاده یک با ما خاموش بود. بعد همون شعر با الهام اومد یک شعر نوشت باران که شدت میگرفت از جوی سر میزد و باران پرقر و شتاب از کی اجازت میگرفت. اما یک شعر سرشاریش هم خیلی بود. هنگامی که دانشجو بود در رادیوی بخش دری مسکو با صفت مخبر کار میکرد راوی و از این هم بسیار تجربه های خوب گرفته بود و بعد از اون در مسکو او را دعوت کردن با اکادمی علوم اجتماعی. در اونجا افغانا ایرانیا یعنی فارسی زبان ها برای تحصیل با 4 سال برای 5 سال از این دولت ها دانشجو میفرستادند و لازم شد که یک متخصص باشد که همین سطح بلند با همین زبان فارسی و روسی درس داده تواند و او را دعوت کردن با اونجا به حیث معلم آموزگار و سال 85 وقتی که اومد تاجیکستان اومد گفت که من باید که در افغانستان و با صفت کار خدمتی روم و ما پرسیدیم که چی کار است اونجا گفت که در کابل اکادمی علوم اجتماعی شدن چنانه که در مسکو است و برای متخصصان افغانستان با سطح بلند برداشتن دولتداری رو ساختمان دولتداری افغانستان را بنیاد کردن چون که شوروی در افغانستان هدفهای خود را داشت، هدفهای ساختمان دولت سازی و یعنی از نگاه کمونیستی از نگاه ایدئولوژی شوروی و در اونجا گفت که من به صفت معلم باید که اینجا کار روم و سال 85 به افغانستان فرستاده شد. اونجا سر اول ترجمان بود، بعدا از بس که او سیاست شناسی و علم معاصر و اتیکای استتیک خوب میدونست و زبان روسی هم به درجه اعلا میدونست چون که انستیتوت گورکی ختم کرده بود و همچون معلم استاد نیز و سال آخر فعالیت داشت. همکاری او با رادیوی کابل با درفش جوانان با محفل ادیبانی که با ابتکار فرید احمد مزدک در کابل تأسیس یافت همکاری میکرد. اسکندر ختلانی از دهه 80 میشناختم، نیمه اول دهه 80 وقتی که من برای آموزش رفته بودم به مکتب عالی کامسومول و مسکو، اونجا با اسکندر آشنا شدم. ما یک جمع 3 نفره بودیم، دوست هم دیگه که هر از گاهی با هم میدیدیم، قصه میکردیم، شعر میخواندیم،
از تاجیکستان و افغانستان حرف میزدیم، از تاجیک‌ها حرف میزدیم، از زبان فارسی حرف میزدیم، از سازمان دموکراتیک جوانان افغانستان و از کمسومول حرف میزدیم. آدم سوم فرخ نام داشت. در دوره 4 ساله مکتب عالی کمسومول از کمسومول کلاب آمده بود و درس میخواند. حالا هر جا باشه اگر میشنم برای درود و سلام برش میفرستم. پس آنها با خطلانی آشنایی ما ادامه یافت وقتی که او آمد و ترجمان سرمشاور کمیته مرکزی حزب دموکراتیک خلق افغانستان شد. یکی از بهترین ترجمان‌های روسی و فارسی که من به یاد دارم اسکندر خطلانی بود. اسکندر زبان بسیار رسا و فهما داشت، بدون لهجه و شکستگی صحبت میکرد، حرف میزد، صمیمانه صحبت میکرد و سخن میگفت و حرفش در دل میشست و فهمیده میشد. یکی از دوستا و رفقای پاکباز، صادق و فوق العاده خوب و عیار بود. او چیزهای در همون سالها از تاجیک و از فارسی و از خراسان به زبان می آورد که من بسیار سالهای بعد متوجه این ارزش‌های بزرگ هویتی خودم و میلیون‌های مثل خودم شدم. در مسکو خانه اسکندر خطلانی رفته بودم. اون همسرش در مسکو به یاد دارم، انوشه دخترش به یاد دارم، حتی سگشان به یاد دارم که خیلی شیرین و خوب بود. دوره کار اسکندر در کابل دوره بسیار پرکار بود، دوره بسیار سیرکار بود. وقت فارغ بسیار کم داشتم و بان هم گاه خانه ما، گاه خانه او، گاه هم خانه دوست سوم یا کسی دیگری با هم وامی خوردیم، قصه میکردیم و به اصطلاح تاجیکستانی های عزیز چخچخ میکردیم. بعد یکی از کتاب‌های اسکندر خطلانی هم در کابل چاپ شد و گمان من صدای پای واژه ها بود. بعد از او اسکندر خطلانی با محافل ادبی افغانستان رابطه بسیار نزدیک داشت و سالهای پسین هم که اسکندر خطلانی به دلایل رفت و در مسکو در واقع متوطن شد، باز هم با محافل ادبی افغانستان، با شاعران افغانستان و با شخص خود ما همیشه در تماس بود. ما در کابل در جلسات ادبی مشترک با هم شرکت می‌کردیم. شعرهاش به زبان طبیعتاً شعرهاش فارسی بود، ولی منظورم این است که به خط فارسی در کابل چاپ شده بود. جوانان افغانستان آثارش می‌خواندن، میشناختن. بهترین ترجمان بود. اسکندر بسیار با یک زبان شیوا، چنان که در آغاز گفتم، با یک لحن شیرین وقتی که صحبت میکرد، ایرانی فکر میکرد که به قول خودشان که مال ایران است. افغان ها فکر میکردن از خود همین وطندار خود افغانستان است. ولی اسکندر هیچ وقت اینها را در جدایی نمیدید. همیشه میگفت که این مردم قوم ما هستند. از همه این مردم احترام میگذاشت و با احترام، یعنی نامی چه مردم ایران، چه افغانستان و چه تاجیکستان را در همبستگی به زبان می آورد. وقتی که سخن اطراف ملت می رود، اینجا دیگر حوزه های فرهنگی اهمیت ندارند. سخن عموما در مجموع درباره ملت می رود. اون چه که اسکندر نوشت بهتر که شما اشاره هم کردید، مثلا در خون من غرور نیاگان نهفته است، شعر ژیان رستمی دستان نهفته است. مثلا خاک مرا جزیره خشک گمان مبر، شعر ژیان میان نیستان نهفته است. برای همه فهما بود، برای که قهرمان و فهما هستند، محیط فهما هست، محیطی که برای همه ما یک چیز میدهد، یک نماد میدهد، یک رمز میدهد. و وقتی که من در جمهوری اسلامی ایران بودم، در شهر کاشان، با من برای اصلاح هم میکنند. اینجا استاد محمد غایی بود و خورنیسا علیزاده، رئیس فرهنگ شهر کاشان. در باغ فیل چون دانست که ما از تاجیکستان هستیم، نخست سوالی که کرد از اسکندر بود. گفت که این اسکندر خطلانی رو میدونه؟ همان که همین بیت در خون من غرور نیاگان نهفته است. گفتیم خیلی بله میشناسیم. خوب من از نزدیک میشناسیم. در این حالا به فکرم خورنیسا بود، گفت که اون کس وفات کردن.
او آقای محمد نام داشت. چون شنید که اسکندر از دست رفته است، این قدر با سوز و گداز گریه کردند که چگونه شما او را حفظ نکردید. در زندگیش با همین جوانیش توانست که هم در افغانستان به اشتراک مثلا به واسطه‌اش میان مردم آبرو و اعتبار پیدا کنه. در ایران با وسیله شعرش که چون که فرموده از اسکندر 3 کتاب چاپ شده است، همون اگر یک جای کنیم 100 صفحه نمیشه. یعنی گپ در 12-15 کیلو از کتاب رو ما دیگه کیلو قطع میکشیم. کوشش میکنن که کتاب اقلا 12 کیلو باشد. این خیلی نمونهش هم داریم در امید فقه نویسنده. خب در مسئله هم که اسکندر زود از بین ما رفت، ما یک چیز میگم برای شما. باز فکر میکنم که اگر پوشکین در 37 سالگیش نمیرفت چی میگفت؟ یا که لرمونتوف چی میگفت؟ اسکندر توانست که یک شعر ماند از خودش. من نمیدونم از ما یک شعر میموند یا نه. اسکندر نمیدونست که از وقت چی میموند. نیکی با او یک شعر ماند که امروز در ادبیات جمهوری برادر همزبان ما در کتاب درسی بچه‌ها میخونن، در دانشگاه ها میخونن. بنا یک کس دیگر اگه که شعر کی است از این ما هم کلاسیکا امروز در ادبیات مثلا ایران و افغانستان نیست، شعر اسکندر است. اسکندر ختلانی هم در اسلوب‌های قدیم شعر فارسی شعر میگفت، غزل و در واقع 4 پاره به روال نادرپور و هم پس آنها به شعر سپید روی آورد و در این حال در هر دو زمینه هم شعر نیمایی و هم شعر کلاسیک زبان فارسی دری آدم مسلط بود، صاحب صلاحیت بود، فرم جدید داشت و بیشتر ویژگی‌های شعر ختلانی چون در همون سالها هم بحث‌های در واقع فرهنگی خیلی حاد بود، بیشتر توجه داشت به مسائل خراسان زمین، مسائل آریانا، البته آریانا در معنی بسیار قدیمی کلمه و بیشتر شعرهای پسانشان که من خواندم حتی صدای پای واژه‌ها رنگ بوی میهنی و در واقع نوستالژی فرهنگ فارسی و ادبیات کهن ما و در واقع این خطه در اشعار ختلانی همیشه برجسته بود. البته شعرهای عاشقانه هم داشت، شعرهای میهنی هم داشت. من بعضی شعرهاش هم در مجله آشنا وقتی که در این مجله کار میکردم چاپ کرده بودم شخصا. این هم یک نماینده همون ویژگی شعر اسکندر ختلانی است که زبان مادری خود رو، زبان تاجیکی رو با اون صحت و صافی و پاکیزگی میداند و به کار میبرد که برای همه همزبانان ما پذیرا میرسد. همین است دلیلش. و هم دیدی شاعرانه دارد، دیدی شاعرانه که در حوزه ادبی همه این مردم ارزش دارد. یکم که تازگویی دارد. مثلا همون چیزی اولش که مهتاب در لب بام یک کاسه شیری گرم است، آواز مادر من چون بوی شیر نرم است. مثلا همون مثل بوی شیر نرم بودن آواز مادر در شعر ما نوستیم. این گپ مقرره هر کس میگوید این که اون شعری که استاد مهوش از طریق رادیوی وطنداری نباشد کاری آسان و مردم چه مرد بی کفن میرد و نیست خدا از بی وطن میرد. مثلا ببینید این چیزهایی هستند که هم جهت اجتماعی دارن هم درد انسانی هستند. اینا یک انسان یک کس نیستیم. درد این قدر در همون سالهایی که اسکندر در افغانستان ترجمان بود، وظیفه ترجمانی رو اجرا میکرد در کدام نهادهای نمیدونم. انا در همون سالهای گیردار افغانستان پراکنده شوی، پناهنده شوی، به خانمان شدن مردم افغانستان انا شعر خواند و استاد مهوش هم اینا بسیار از مغز جگر، از مغز دل جگر میخوند و مرهم دلی همون مردم آوارا و چی میشد.
بعدها من آمدم به اروپای غربی و اینجا رابطه ما تلفنی بود با خطلانی اون دوره‌ای که در BBC کار میکرد ما با هم میشناختیم، رابطه داشتیم، تبادل نظر میکردیم گاهی و بعدها که خبرنگار رادیو آزادی در مسکو بود با هم قصه میکردیم و صحبت میکردیم. ما با اسکندر همکارم نبودیم ولی مثل که در یک شهر بودیم و هر روز با هم وام خوردیم، میدیدیم، صحبت میکردیم. بعد از کار مثلا نشستیم یک جا. اسکندر، من درباره اسکندرم یک چیز نوشته بودم، یک چیز جالبش این است که او همین مثلا فقط رقمایی که ژورنالیست دریافت میکنه، اسکندر همونا را مثلا مثل یک مهره میکشید و گزارش میکرد. همون گزارش هم مثل یک چیز بود، نه مثلا خبری خشک خالی، یعنی یک چیز شاعرانه بود. یعنی همون شدوی هم مرجان برای همون رو میکشید و میخوان. من واقعا از خواندن اسکندر ذوق بردم. وقتی که مینوشت با فارسی میخوان ما ذوق میبردیم که مثلا ببین که با فارسی مینویسن میخونن، چون ما با سیریلیک مینوشتیم ولی اسکندر با فارسی مینوشت. البته کارش در رسانه‌های گروهی هم خیلی موثر بود، خصوصا در توجه به مسائل سرنوشتی ملی، تاریخ ملی، سرنوشتی بشر. این کارهایی که در رسانه‌های گروهی انجام میداد او رو البته یک نوع با این موضوع ها سوق میدادن. بسیار مقصد دارم، هدف دارم که چی نوشته هایی که از برادرم است، از ترجمه ها، از مایاکوفسکی ترجمه دارد، از الکساندر بلوک، شعرهای خودش، بعد مقالهایی که دربارش نوشتند، همین را میخوام که یک مفصل مکمل یک کتابی علاوه کنم به دست خوانندگان، به دست مخلصان شعر اسکندر خطلانی رسانده باشم. یکی از زبان مادری یگانجا سوالش میدادم که نمیدانست سرخ میشید و در آن میگفت تو چه همون چیزا در کدام کتابه نمیاری مرد توی خونم. یک هفته قبل از اینکه اون حادثه دلخراش و وحشتناک اتفاق بیفته اسکندر زندگی رو بدرود بگویم به قتل برسه، من در برلین بودم به من تلفن کرد، زنگ زد، گفت که امکانات وجود داره که اونجا بیایم و به زندگی و پناهندگی پردازیم. گفتم امکانات وجود داره، منتها آمدن عجله کن. در اون شب و روزهایی که من منتظر بودم که اون سرش پیدا میشه و میاد با اروپای غربی و با هم میپیوندیم، با تأسف در سرویس خبری BBC در اون زمان من خبر اون حادثه وحشتناک شنیدم که پس از اون دیگه اسکندر وجود نداشت. اسکندر آن وجود نداره و یک شخص فیزیکا وجود نداره، اما اون در قلب و سر همه دوستای خود وجود داره. اون همیشه به یادم است. از گاهی که به یادم میگم به صفحات اینترنت اشعارش میخوانم، به چهره و به تصویرش نگاه میکنم و یک بار دیگه اون رو به یاد میارم و به نامش و رفاقتی که میاد ما بود سر تعظیم فرود میارم و ادای احترام میکنم. درود به نام اسکندر میفرستم، سلام و احترام به خانوادهش میفرستم، درود به زبان و فرهنگ و سرزمین و کشور اسکندر به او تعلق داشت میفرستم. فریاد سنگ، حادثه پرواز، آغاز نور، رفتن و برگشتن. من با تو لیک حرف دگر دارم، از درد از نیاز خبر دارم. با من بیا که عزم سفر دارم، شوری به سینه، زمزمه‌ای بر لب، در سر هوای راه دگر دارم. اسکندر